صدا میاد. بله، استاد هستن. استاد. خب من شروع کنم با اجازه. صداتون میاد آقای بله، محتشمی؟ من تو شروع چت باکس اجازه. گفتم برای بعدی راهش رو شروع کنم. بله بفرمایید. موضوع ارائه امنیت در اینترنت اشیا هستش که ما به طور کلی در این مقاله‌ای که من آماده کردم میخوایم کلا به 7 نوع، یعنی 7 تا مؤلفه در امنیت در اینترنت اشیا اشاره کنیم که با رعایت کردن این 7 تا در واقع میتونیم امنیتش رو برقرار کنیم. این 7 تا مؤلفه اصلی امنیت در اینترنت اشیا هستش. مقدمه‌اش حالا گفتم اینجا که از زمان گذشته بررسی امنیت تو اینترنت اشیا که از در واقع چالش‌های مهم این مسئله بوده که کارشناسان آیتی همیشه اولویت اصلیشون برقرار کردن امنیت اینترنت اشیا بوده. حالا در حالی که می‌بینیم ما استفاده کردن کلا از اینترنت اشیا و مجهز کردن سازمان‌هایی مثل مثلا بیمارستان‌ها یا مثلا خانه‌ها، بخش‌های کشاورزی، حالا زیرساخت شهری اگر مجهز بشن به اینترنت اشیا مزایای بسیار زیادی میتونه داشته باشه، اما خب از اون طرف بحث امنیتش هم هست و ممکنه مورد حمله هکرها قرار بگیره و در واقع آسیب پذیر هستش که باید در واقع امنیتش هم برقرار شه. بنابراین من ساختن حالا سیستم های IoT در ساختمان های هوشمند تو زیر ساخت شهری همیشه اهمیت زیادی برای متخصصان آیتی داشته و همواره هم به همین صورت هست. حالا میریم سراغ مؤلفه های اصلی در بررسی امنیت اینترنت اشیا که 7 مؤلفه هستش که با هم دیگه جلو میریم. اولی چرخه عمر دستگاه هستش. چرخه عمر دستگاه یک مؤلفه بسیار مهمیه که حتما باید توسط هر سازمانی بررسی بشه و حالا به چه صورت هستش. با عنوان مثال مثلا بخوایم با یه مثال توضیحش بدیم، مثلا کارمندایی که در گذشته حالا توی اون شرکت کار میکردن دیگه نباید دسترسی داشته باشن به دیتا و در واقع اطلاعاتی که الان توی شرکت وجود داره. به این میگم باید چرخه عمر دستگاه چک بشه، یعنی چی کسی چه دسترسی داشته باشه و به چی مجاز باشه برای کار با اون دستگاه. مؤلفه دوم مجوز و احراز هویت هستش. این دو کلمه مهم هستش، دو کلمه کلیدی در بررسی امنیت IoT هستش. هر چقدر که حالا ارتباط با وسیله‌های دیگه توسط اون IoT میتونه کاربردش رو بالاتر ببره، به همون شدت، یعنی به همون در واقع میتونه خطراتش رو بالا ببرن. اینجا اشاره شده که مانند شمشیر دولبه هستش، یعنی هر چقدر که میتونه مزایاش رو بالا ببره میتونه به همون صورت هم آسیب پذیریش رو بالا ببره، خطراتش رو بالا ببره. بنابراین باید کنترل بشه که به چه دستگاهی متصل میشه و فقط باید به دستگاه معتبر وصل شن. سومین مؤلفه حفاظت از داده ها هستش. به این صورت هستش که باید جمع‌آوری اطلاعاتشون رو محدود کنن IoT، یعنی هر چقدر که اون دستگاه IoT میاد اطلاعات اضافه تر یا از مصرف کننده خودش دریافت میکنه، به همون صورت خطر بالاتر میره برای اینکه هکرها و سوء استفادهگران بیان دسترسی غیر مجاز داشته باشن به اون اطلاعات. پس نباید اطلاعات غیر ضروری گرفته بشه از مصرف کننده و در واقع محدود بشه به صورت کلی جمع‌آوری اطلاعات.
چهارمین مؤلفه آزمایش کردنش هستش که خب بالاخره یکی از مؤلفه‌های مهم این مبحث هستش. امکان تستش باید تأمین بشه و حالا این تست هم باید شامل تست‌های فیزیکی و تست دیجیتالی باشه که از امنیت دستگاه مطمئن بشه. پنجمین مؤلفه انعطاف پذیری هستش که خب IoT باید در واقع همیشه انعطاف پذیر باشه و قابل دستور پذیرفتن دستورالعمل‌های جدید رو بپذیره و با این کار در واقع امنیتش میره بالا. حالا با آپدیت فقط، یعنی این نرم افزار باید آپدیت بشه که همیشه آماده بروز رسانی باشه که منجر میشه با تهدیدهای خب جدیدی که کشف میکنه در واقع راهکارش هم قرار میده، راهکار مقابله اون تهدیدها رو میتونه قرار بده و به این صورت میشه با این تهدیدها مقابله کرد. پس دستگاه همیشه باید در حال آپدیت باشه، یعنی آپدیت جدید رو اضافه بشه بهش. ششمین مؤلفه قابلیت کنترل از راه دور هستش. در کل حالا کنترل از راه دور هم تجربه لذت بخشی داره برای کاربری که داره استفاده میکنه از اون دستگاه و هم اینکه مدیریت امنیتش رو میتونه با این نوع کنترل همیشه بالاتر ببره. و آخرین مؤلفه، هفتمین مؤلفه، امکان تشخیص نفوذ افراد بیگانه هستش. مشکلی که همیشه سیستم‌ها IoT داشتن در واقع پردازش داده‌های بزرگ بوده. از اونجایی که حالا داده‌هایی که رمزگذاری شدن توی IoT بسیار زیاد است، در واقع باید بستر استفاده برای پردازش کردن چنین داده‌هایی تو این حجم عظیم باید سازگار باشن برای پردازش اینجور دیتاهایی. استاد ارائه من تمام شد. سعی کردم سریع فقط توضیح بدم که وقتی کلاسم گرفتم. اوکی، خسته نباشید. اما خب انتظار می‌ریم ارائه‌های خورده بیشتر و کاملتر بشه. بله چشم، من ارائه بعدی حتما. خواهش میکنم. خب نفر بعدی آقای صابری. مشکل نداره آقای صابری، میتونی هفته بعد ارائه بدید. خیر، جلسه بعد جلسه آخر است قبل. آقای طالبت میخوان شما هم ارائهتون رو انجام بدید. بچه کسی دیگه هم امروز میخواد ارائه بده؟ یعنی آماده کرده کسی جز آقای طالب علم و صابری؟ هفته بعد هم در مورد هفته بعد موضوع اصلی در مورد کاربرد IoT تو بقیه صنعت هاست و حالا کسایی که میخوان در مورد امنیت هم ارائه بدن مشکل نداره، میتونن ارائه بدن. اما موضوع اصلی یه چیز دیگه است، هم خب مشکل نداره. خب حالا بعد از ارائه آقای طالب صحبت کنم. آقای طالب بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. استاد صدا من دارید؟ بله بله صدا هست، بفرمایید. خب درباره موضوعی که این جلسه می‌خوایم بحث کنیم امنیت در IoT هستش که حالا در اسلاید های بعد سعی می‌کنیم تا جایی که میتونیم راجعش توضیح بدیم. خب در این اسلاید شما مشاهده می‌کنید که با گذشت زمان و
سالهایی که در واقع اینجا گذشته از سال 2014 بوده، حالا اون آخرین چیزی که در این مقاله بوده تا 2018. می‌بینید که این روند خطی که هستش تقریبا این روند رشد IoT هستش که نسبت به این نمودار میله‌ای اگر اشتباه نکنم رشد بیشتری داشته و این نشون میده که اون سرعتی که در واقع IoT و دستگاه‌های IoT در حال رشد هستند، امنیتشون اونجوری در واقع رشد نمی‌کنه و الان اینجا در حدود 40% کمتر از خود IoT رشد کرد و این میتونه یک در واقع مسئله اصلی و یک چالش اصلی برای ما باشه. در اسلاید بعد اولین مؤلفه امنیتی که ما باید در IoT در واقع لحاظ کنیم رو بررسی میکنیم. اینه که حالا یک پسورد راحت و قابل حدس زدن باشه و ما برای حل این مشکل باید از پسوردهای سخت استفاده کنیم که اینجا هم اشاره شده. در واقع IoT دیوایس ها یک پسورد پیش‌فرض دارن که حالا میتونه اصلا پسورد نداشته باشه و همون یوزرنیم ادمین دیفالت هستش که به راحتی اگر تعویض نشه میتونن به تنظیمات IoT برن و اون رو ویرایش کنن که این یکی از مؤلفه‌های اصلی هست که ما باید تغییرش بدیم. در قسمت بعدی اینه که ما باید توجه داشته باشیم که از خدمات شبکه‌هایی که در واقع ارائه شده اند، اگر اون خدمات ناامن هستند یا ما اصلا به اون خدمات احتیاجی نداریم، لزومی نداره که در واقع در سیستم خودمون پیاده سازی کنیم یا حالا از اونها استفاده کنیم. در واقع اون چیزی که اشاره شده بونجور هستش که اونجایی که من تحقیق کردم یک سرویسی هست برای اپل که در پس زمینه اجرا میشه و اطلاعات دیوایس هایی که وجود داره رو با سایر شبکه ها به صورت خودکار رد و بدل میکنه که این میتونه حالا در واقع برای دیوایس IoT ما مضر باشه و امنیت اون رو به خطر بندازه. در اسلاید بعد اینه که ما از یک در واقع رابط اکوسیستم ناامن استفاده کنیم که حالا این اکوسیستم ناامن شامل چی میشه؟ حالا اینجا هم اشاره شده میتونه یک بک‌اند API در واقع ناامن باشه یا یک فضای ابری یا یک موبایل ناامن باشه که این بک‌اند API حالا اگر به صورت ناامن پیاده سازی شده باشه، حالا اون مخرب ها میتونن از طریق این API ما درخواست های نامرغوب و نامتعارف ارسال کنن و امنیت دیوایس ما رو به خطر بندازن. همچنین اون فضای ابری و اون موبایلی که در واقع با دیوایس ما در ارتباط هست، اگر امنیت اونها هم تضمین شده نباشه، خب میتونن از طریق اونها به شبکه ما نفوذ کنن و اطلاعات ما رو در معرض خطر قرار بدن. در اینجا در مؤلفه بعدی که داریم عدم تامین امنیت در استفاده از یک مکانیسم بروزرسانی هست برای دیوایس IoT خودمون که حالا زمانی که شما اون بروزرسانی رو به صورت مستمر که خب ممکنه در هر سری یک سری از مشکلات برای دیوایس ما به وجود بیاد، برای همه ما باید بروزرسانیمون به صورت مستمر باشه که اون مسائلی که در واقع برای دیوایس ها به وجود میاد رو پوشش بده و اون مسائل حل بشه. در قسمت بعد میتونه اصلا در واقع به صورت ناامن انجام بشه اون بروزرسانی که اون هم مخرب هست که یا اینکه بدون اطلاعات ما مثلا خودش دیوایس در واقع بروزرسانی رو انجام بده که اون هم در واقع مخرب هست.
در این قسمت اشاره شده که در واقع ما از یک سری مجموعه هایی که تاریخ گذشته هستند که outdated هستند و ناامن هستند استفاده کنیم. برای مثال ما از پروتکلی همانند FTP استفاده کنیم که در واقع حریم خصوصی ما در واقع به خطر میفته و هیچ احراز هویتی بر اون نیست که به راحتی بتونن فایل های خودشون رو ارسال کنن و این هم در واقع مضر هستش. در قسمت بعدی اینه که در واقع اون اطلاعاتی رو که ما بر روی دیوایس هایی خودمون ذخیره میکنیم این اطلاعات باید در یک جایی باشه که امنیتش تضمین شده باشه و در واقع بدون مجوز اجازه داده نشه که افراد دیگر از اون استفاده کنن که اون پرمیژن مربوطه رو باید براش منظور کنیم که افراد نتونن ازش استفاده کنن. در قسمت بعد اینه که ما حتما باید دقت داشته باشیم زمانی که ما اطلاعاتمون رو میخوایم ارسال کنیم، حالا اون دیوایس میخواد ارسال کنه در شبکه، باید اون رو در واقع رمزنگاری کنیم که اون پردازشی هم که درش انجام میشه به صورت رمزنگاری شده باشه که اگر افراد هم حالا اون رو در واقع استخراج کردن و حالا بهش گوش کردن نتونن از اون استفاده کنن و این خطر رو هم کاهش بدیم. در مؤلفه بعدی اینه که ما در واقع از یک مدیریت دستگاه استفاده نکنیم و هیچ مدیریتی رو برای دیوایس IoT مون در واقع برای بروز رسانی یا نظارت نداشته باشیم که این هم یک مؤلفه جدی هست و ما باید به صورت مستمر برای دیوایس های IoT خودمون مدیریت داشته باشیم و اونها رو نظارت کنیم، ببینیم مشکلاتی که براشون به وجود اومده، اون چالش هایی که دارن چی بوده و از این بعد. در قسمت بعد در واقع مؤلفه بعدی اینه که یک در واقع تنظیمات پیش‌فرضی دارن زمانی که این دیوایس های IoT در حال حمل شدن هستن. باید توجه داشته باشیم که تنظیمات پیش‌فرضی که برای اونها هست در واقع امنیت خودشون رو داشته باشه، چون بسیار از تنظیمات پیش‌فرض برای دیوایس ما مضر هستن و ناامنی ایجاد میکنه. در این قسمت هم که اشاره شده در واقع همون قسمت فیزیکال هستش که به یک در واقع محافظت سختی شده باشه که حالا اون اطلاعات ما رو نتونن از طریق سخت افزار کنترل کنن و حالا اون اطلاعات مهم ما رو به دست بیارن. در این قسمت که تقریبا اسلاید های پایانی ما هست، ما یک سری در واقع تهدیدهایی که به عینه بوده و حملاتی که شده رو میخوایم راجع بهشون بحث کنیم. اولین قسمت که میبینید این در واقع مچبندها هستند که حالا شما فرض کنید یک پایگاه نظامی هست و از اینها استفاده میکنید. خب اطلاعات پایگاه نظامی در واقع یک مشکل ناامنی ایجاد میکنن. اگر تخریبگران به اونها دسترسی پیدا کنن میتونن در واقع مخرب واقع بشن برای ما و در پایگاه نظامی یک تهدید به حساب میاد. در قسمتی که در واقع این دوربین ها رو مشاهده میکنید میتونن از طریق اون ISP و اون کسی که حالا به دیوایس های ما خدمت ارائه میده و دیوایس های ما در شبکه اون هستن یک حمله جامعی رو انجام بدن و سرویس ما رو برای دقایقی حالا دچار اختلال کنن که همین باعث ناامنی میشه، حمله توزیع شده. در اینجا شما یک تفنگ رو مشاهده میکنید که در سالی که حالا سالش یادم نیست یک
در واقع هکرها حمله میکنن به تفنگ هوشمند و این تفنگ هوشمند خب واکنش نشون میده و باعث کشتن یک فردی میشه. خب اون حمله‌ای که میکنن به این تفنگ هوشمند باعث عکس‌العمل میشه و یک نفر رو میکشه. و همچنین به خودروهای اشاره شده بود که حالا بدون سرنشین هستند و اگر به اینها هکر در واقع نفوذ کنه، اینها میتونن در واقع یک فردی رو در واقع بکشه. اینجا هم یک در واقع آیوتی برای گیاهان میبینید که شما فرض کنید که این آبیاری به صورت هوشمند زمانی که انجام میشه، حالا یک ناامنی به وجود بیاد، ممکنه اصلا آبی به این گیاهان نرسه یا خیلی آب بهشون برسه و باعث از بین رفتن گیاهان میشه. آخرین در واقع راه حل هایی که وجود داره برای پوشش در واقع ضعف‌های امنیتی، یکیش این هست که راه حل پلتفرم هست که حالا ما از آژور که مال مایکروسافت هست یا AWS که برای آمازون هست و اینها حالا یک وب سرویسی هستند که سازوکارهای امنیتی رو برای ما فراهم میکنن برای دیوایس IoT مون استفاده کنیم که اینها رو برای ما تضمین شده در واقع پیاده سازی کنن. راه حل بعدی Edge Solution هستش که به شما کمک میکنه که در واقع سوالات مهم در مسیر دستیابی به یک نقشه رو در واقع پوشش بدید و خطراتی که به اون مواجه شدید رو به صورت گام به گام حلش کنید که این یک راه حلی رو برای شما ارائه میده که حالا میتونه توسط AL که همون هوش مصنوعی هست یا SIEM که Security Information and Event Manager هست که یک در واقع اطلاعات امنیتی رو برای شما فراهم میکنه و مدیریت اون ایونت هایی که در واقع در سیستم شما به وجود اومده و این کاری که میکنه به صورت ریل تایم آماده هست و در واقع امنیت شما رو آنالیز و بررسی میکنه که اگر یک مشکلی براش پیش اومد در واقع به شما اطلاع بده. و اون توصیه نهایی که وجود داره اینه که ما از در واقع رمزنگاری استفاده کنیم، سازوکار رمزنگاری و یک بوت امنی رو داشته باشیم و اون دیوایسمون به صورت درست در واقع بوت بشه. و حالا یک چیز دیگه هم هست اینه که ما در واقع هکرهایی که حمله میکنن یک فضایی رو براشون به وجود بیاریم که در واقع محاصره بشن و بتونیم اونا رو شناسایی کنیم. در آخرین در واقع المانی که هست اینجا شما یک تصویری رو مشاهده میکنید. در سمت چپ IT Security یا در واقع امنیت IT هست و در قسمت سمت راست امنیت اینترنت اشیا هست که چارلز لی بیان میکنه که فرق بین امنیت آیتی و IoT در اون در واقع مکانیزم لایه‌هاش هست و همین باعث میشه که از هم مجزا شه. در واقع اینجا شما می‌بینید که یک لایه هم اضافه شده به اسم گیتوی که در اون قسمت شما مشاهده نمی‌کنید. اینجا هم ارائه بنده تموم شد و ریفرنسی که داشت از سایت مدیوم. سلام شده طالبان. بچه از دوستتون سوال دارین؟ خب کسی دیگه هم میخواد امروز ارائه بده؟
مشکل نیست های صابر، هفته بعد ارائه بدید. خب موضوع هفته بعد گفتم در مورد کاربردهای اینترنت اشیا در بقیه صنعت هاست و کسایی که حالا موفق نشدن بحث امنیت در IoT که آماده کرده بودن و امروز ارائه بدن میتونن هفته بعد هم ارائه بدند. کلاسمون 2 ساعت 2 ساعت و نیم است و میتونید ارائه بدید، مشکلی نداره. خواهش میکنم. و بچه ها من گفتم فعالیت کلاسی نمره اصلی درستون ها، برای بقیه دوستان که ارائه نمیدن حواسشون به این باشه که آخر ترم به مشکل برمیخورن 100%. بیان توی فعالیت ها شرکت کنن. خب من متاسفانه هفته قبل یه مشکلی برام پیش اومد و نتونستم زیاد. من حضور غیاب نمی کنم آقای یاوری، کلا حضور غیاب نمی کنم. فیلم کلاس ضبط میشه، میبینم کیا آنلاین بودن نبودن و حضور غیاب زمانی مهمه که نمرش که حداقل یک فرد یک بار در طول ترم ارائه داده بشه، وگرنه اصلا کسی که ارائه نداشته باشه کل جلسات هم حاضر باشه هیچ نمره ای از فعالیت کلاسی نمیگیره، یعنی از اون 8 نمره میگیره 0. برای همین من اصلا حضور غیابی انجام نمیدم. ملاک من اینه که هر کی میاد سر کلاس فعالیت میکنه یعنی تو کلاس حضور داره، هر کی هم فعالیت نمیکنه نیست. پس حضور غیاب به شرط نمره داره که تو سر کلاس فعال بشید، نه اینکه همینطور بیایم بریم. حالا خیلی ها فعالیت میکنن نمرهشون رو میگیرن و نمره حضور غیابشون رو کامل تر، و حالا حضور غیابی که شاید 1-2 نمره هم داشته باشه به این منواله که من ببینم حداقل یه بار در طول ترم ارائه داده باشه کسی، و یعنی اینکه کسی که ارائه نداشته باشه فقط تو کلاس آنلاین باشه دیده من هیچ نمره ای نمیگیره، چون فایده ای نداره این مدل حاضر بودن سر کلاس. خب داشتم میگفتم من هفته قبل یک مشکلی برام پیش اومد. تاریخ پروژه‌تون رو تمدید کردم، انتخاب موضوع پروژه تا همین جمعه است بچه، لطفاً تا همین جمعه موضوع پروژه‌تون رو حتما مشخص کنید. به من تو تلگرام پیام بدید موضوعتون اوکی بود که من بگم با آقای میراسپانی پیام بدید موضوع پروژه‌تون رو ثبت کنید. دیگه هفته پیش هم چون من می‌خواستم برای کلاس شما درس‌ها تمدید کنم، چون خیلیاتون گفتین بعد حذف اضافه برداشتین تمدید کنید، دیگه من کلا تمدید کردم بر همه درس‌ها. لطفاً اینو یه فاکتوری در نظر بگیرید دیگه، رعایت کنید این تاریخو تا بعد به مشکل بر نخورید. بفرمایید. من فقط شماره دانشجوی رو حفظ نیستم. بفرمایید سوالی دارید بپرسید. بله پروژه همین درس، هر درسی پروژه داره و این درس هم شامل یه پروژه است که فکر کنم 9 نمره داره براتون در نظر گرفتم. و سمیازتون هم بچه همه رو من آپدیت کردم. حالا چه کسانی که مباحث ویژه در برنامه نویسی دارن و چه کسانی که مباحث ویژه دارن، چون جفتشون تو این کلاس آنلاینید. من جفت درس‌ها رو آپدیت کردم به صورت کامل و حالا امروز هم باز تا آخر هفته انشالله کامل تر آپدیت میکنم. توی چه مورد شما لطف کنین به این فایل جلسه اول درس رو گوش بدید. پروژه‌تون میتونه به 3 صورت باشه، یا برنامه نویسی باید باشه، یا مقاله، یا اگه در نهایت شبکی بلد هستی توضیح شبکی. من توضیح کامل دادم چه انتظاری از اونا دارم و اینکه به من تو تلگرام پیام میدید موضوع پروژه‌تون رو اعلام میکنید.
توضیح شبکه باید به صورت ویدیو بشه. خیر، شما این سناریو تعریف میکنید، بعد کارتون رو انجام میدید، فایلای سورستون رو میفرستید، داکیومنتش رو آماده میکنید و ویدیو برای همه است، یعنی مختص شبکه نیست. در نهایت آخر ترم با یه ویدیو تهیه کنید، پروژهتون رو کامل توضیح بدید، بفرستید. حالا یکی شبکه با سیسکو پکت تریسر کار میکنه، یکی جی ان اس 3 کار میکنه، یکی ان اس 2 کار میکنه و این تا نرم افزار دیگه. بله، خواستم بگم اتفاقا در مورد بحث ارائه ها، بعد فعلا یک مقدار نمیخوام سخت گیری کنم، اما خب یه کلا تو همه ارائه خود تایم ارائه ها کوتاست، یه خورده تسلط به موضوع هم کمه، یه خورده انتظار میره که تسلط به موضوع بهتر باشه و تایم ارائه ها بیشتر، یعنی مثلا حداقل مثلا میگن ارائه میدین 20 دقیقه 25 دقیقه بتونین راحت صحبت کنید دیگه. واقعا 10 دقیقه خیلی کمه برای یه ارائه مطلب. مثلا امنیت در اینترنت اشیا مطلب کمی نیست که بشه تو 10 دقیقه جمعش کرد. آقای نمیدونم محسنی، من اینجا چون فارسی اسمتون نمیتونم درست بخونم، توی تلگرام دقیقا بیاین توضیح بدید که میخواین چیکار کنین، من بهتون بگم اوکی یا نه دیگه. من الان واقعا اینجا نمیتونم بهتون بگم الان اوکی یا نه. توی تلگرام بیاین دقیقا شرح بدین میخواین چیکار کنین. موضوع مقاله هم باید با من هماهنگ کنید. مثلا مقاله تحت عنوان شبکه نداریم، مقاله باید مقاله علمی باشه. با اینا توی تلگرام با بنده هماهنگ کنید. مثل بقیه بچه‌ها، الان خیلی از دوستاتون شاید فکر کنم 40 یا 60% کلاس هماهنگ کردن، به نتیجه رسیدن، همه کاراشون هم مشخص. بقیه‌تون هم بیاین تو تلگرام پیام بدید، توضیح بدید. اگر من دیدم مناسب نیست که میگم موضوعتون عوض کنین، اگه دیدم مناسب میگم رو هم موضوعی که پیشنهاد دادید کار کن. همتون دسترسی به سمیات دارید دیگه. اوکی، پس لطفا حتما جلسه اول و دوم رو برید گوش بدید. من اونجا کامل همه موارد رو توضیح دادم. حالا علل خصوص توی کلاس شما فکر کنم تو جلسه دوم سوم هم توضیح دادم، چون درستون طوری بود هی تو اسب اضافه خیلی ها اضافه شدن و ما مجبور شدیم هر بار یه توضیحاتی بدیم. بعدی کامل توضیح داده شده، یعنی هر نکته‌ای در مورد پروژه و درس و اینا هست کامل توضیح داده شده. اما برای انتخاب موضوع پروژه به مشکل برخوردی، به من تلگرام پیام بدید، من راهنمایی میکنم، مشکلتون حل میشه. به هر حال من در دستتون رو باز گذاشتم برای انتخاب موضوع، یعنی وابستگی نیست که برین حتما روی موضوع خاص کار کنید. خب سوال دیگه بچه ها، برای موضوع بعدی من دیگه به نظرم هفته بعد بحث اینترنت اشیا بسته میشه. روی عنوانی که مثلا روی جلسات بعد عید بخوایم ادامه بدیم صحبت کنیم. من مثلا ترم قبل بحث هوش مصنوعی و ماشین لرنینگ اینا رو بعد اینترنت اشیا داشتیم. حالا اگر خودتون عنوانی توی تلگرام اعلام کنید که بتونیم صحبت کنیم، اینجا که نمیشه صحبت کرد. برای موضوع پروژهتون تو تلگرام اعلام کنید. من ازتون شاید سوالای مختلف پرسیدم. ترم قبل
گسستگی موضوعات به این صورت بود که برای ارائه کلاسی که همینجا اعلام کنید، برای موضوع پروژه توی تلگرام. ترم قبل گسستگی موضوعات اینطوری بود که ما بعد اینترنت ارشد رفتیم سمت هوش مصنوعی، یادگیری ماشینی اینا. بعد رایانش کوانتومی داشتیم موضوع 1-2 جلسه. بعد بحث رایانش ابری داشتیم چندین جلسه. حتی بحث واقعیت افزوده و واقعیت مجازی داشتیم و فکر کنم در نهایت بحث بلاکچین هم بود. اگر یه همچین روالی داشت، یعنی تو این 3-4 دسته موضوع بود. اگر هم شما موافقین که ما این موضوعات به این ترتیب پیش میریم، فکر کنم این ترم یه خورده کوتاه‌تر میشه نسبت به ترم قبل، چون که به هر حال دیگه میخور الان تعطیلات خودش 3 جلسه میره و بعد اون برم کلاس خب معمولا تا وسطای خرداده و وقت نیست مثلا 16 جلسه داشته باشین که بشه این همه موضوع رو پیش برد. اگر موضوع خاصی پیشنهاد دارین، من معمولا جلسه آخر هم حالا نمیدونم از الان کیه یه جلسه آزاد میذارم برای کسایی که اصلا رو این موضوعات نمیتونن هیچ نوع صحبتی داشته باشن به هر حال و آزاد مثلا تو هر زمینه‌ای که تخصص دارن جلسه آخر باید بیان یه ارائه بدن که حداقل یک نمره، حداقل یه نمره بگیرن. و بوده که ترم قبلم کسی این کارو نکرده، یعنی بعد دیر به مشکل برخورده. این از این طریق. خب حالا هفته بعد آخر کلاس تصمیم میگیریم که اولین جلسه بعد عید که مثلا حالا 18 فروردین حالا هر تایمی هست موضوع چی باشه، یعنی یا ماشین لرنینگ شروع کنیم یا همون کوانتوم و اینا، حالا فرقی نمیکنه، ترتیب روال مهم نیست. این از این. اگر سوالی داریم بپرسین، اگر نه اینکه 2 نکته یادتون نره. یکی اینکه موضوع هفته بعد در مورد کاربردهای اینترنت ارشد تو بقیه صنعت هاست، یعنی یکی میتونه بیاد در مورد کشاورزی صحبت کنه که گلخنده هوشمندی، که بحث سلامت، پزشکی، کشاورزی، نمیدونم اقتصاد، بورس، حالا هر چیزی. و یه نکته دیگه اینکه کسایی که ارائهشون مونده برای هفته بعد امروز نتونستن ارائه بدن، در مورد امنیت هم میتونن ارائه بدن. و اینکه این تاریخ جمعه 22 یادتون نره، یعنی اگه موضوع پروژهتون رو تا 22 مشخص نکنید، نمره پروژهتون بعد از اون اگه مشخص کنید کسر میشه دیگه، نمره کاملی نمیگیرید. این یا صرفا جهت یادآور. هم اگر سوالی دارید بپرسید، اگر نه که بریم تا جلسه بعد. خواهش می‌کنم، خسته نباشید. و یه نکته کوچیک در باب ارائه ها هم که آقای مبینی گفت، 2 نکته رو سعی کنید تو ارائهتون لحاظ کنید. یکی تسلط به موضوع و موضوع دیگه تایم ارائه است، یعنی توی تایم معقولانه ارائه بدید که پوشش بده مطالب. همین این 2 نکته رو رعایت کنید. من سعی نکردم بابت ارائه ها سختگیری کنم که مثلا که حالا نمره از دست بدید بابت ارائه، اما خب انتظار دارم دیگه بعد عید ارائه خیلی قوی باشه. حالا گفتیم جلسات اولو و یه خورده شاید آشنا نباشید با حالا ارائه دادن و اینا، اما خب سعی کنید بعد عید با تمرکز بهتر روی مباحث ارائه بدید. مرسی، خسته نباشید و روز خوبی داشته باشید.